دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. برای چندمین بار دانیال رو محکم بغل گرفت و گفت: برو یه دوش بگیر مادر. یه دستی هم به این ریش و سیبیل پریشونت بکش، از این حالت در بیای. منم میگم رو با واسط یه قرمه سبزی خوشمزه بار بذاره. الهی دور قد و بالات بگردم. ببین چقدر لاغر شدی. کجا بودی این همه وقت؟ چی میخوردی؟ کجا میخوابیدی؟ 100 بار به خونت سر زدم نبودی. دانیال با صدای گرفته‌ای گفت: مادر، عباس خوب میشه، مگه نه؟ من با این عذاب وجدان چی کار کنم؟ زبیده خانوم به سختی جلوی گریه‌اش رو گرفت و گفت: کاریه که شده دردت بجونم. خواست خدا بوده. تقدیر و سرنوشت عباسم این بوده. چی کار میشه کرد جز شکر و دعا برای بهبودی؟ همونطور که دانیال رو دلداری میداد، فرستادش بالا تا بره حموم و خودش سری رفت سفارش غذا رو به ربابه کرد و پشت سر دانیال رفت بالا. منم برای فرار از فکر و خیال راهی اتاق عباس شدم. با برگشت دانیال، زبیده خانم اصرار داشت تا هرچه زودتر تکلیف الهه مشخص بشه. همه فکر می‌کردن دانیال بعد از دعوا با الهه برای تنبیه کردن الهه خودش رو گم و گور کرده. آقا حجت هم سر این ماجرا کلی با دانیال بحث کرد که چرا این همه وقت ما رو از حال خودت بی خبر گذاشتی و با لجبازی بی خود ما رو نگران خودت کردی. حدوداً یه هفته از برگشت دانیال میگذشت. دانیالی که حتی سر کارم نمیرفت و کل روز خودش رو تو اتاق حبس میکرد. روزی 2-3 بار به عباس سر میزد و تو اون لحظه ما باید از اتاق عباس بیرون میرفتیم تا دانیال باهاش تنها باشه. مشخص بود با دیدن حال روز عباس عذاب زیادی میکشه. از عذابی که خواسته یا ناخواسته سر عباس آورده بود. بعد از یه هفته، یه روز جمعه که همه تو سالن خونه جمع شده بودن، دانیال از اتاق عباس بیرون اومد و وارد نشیمن شد. روز قبل از پنجره اتاق بالا دیده بودمش که تو کوچه با الهه در حال بحث کردنه. دانیال اومد نشست روی مبل و رو به پدرش گفت: یه خواهشی ازتون دارم. آقا حجت روزنامه رو کناری گذاشت و حواسش رو داد به دانیال. دانیال بعد از سکوتی کوتاه گفت: بین من و الهه یه دلخوری و کدورت پیش اومده. اما من الهه رو هنوزم دوست دارم. نمیخوام و نمیتونم به این راحتی ازش دست بکشم. میخوام اگه میشه همین امشب گل و شیرینی بخریم بریم برای رفع کدورت. اگه شما راضی باشی تو همین تابستون یه مراسم جمع و جور بگیریم و ما بریم سر خونه زندگیمون. زبیده خانم که مشخص بود انتظار شنیدن این حرفا رو نداشته شاکی شد و گفت: چی میگی دانیال؟ بعد از اون همه دعوا و ماجرا واقعا میخوای برگردی به اون دختر؟ میدونستم بعد از اتفاقی که برای عباس افتاده بود از الهه بدش میاد. در واقع از منم کلی گله داشت، اما چون به هم نیاز داشت زیاد با هم بحث نمی‌کرد. دانیال با ملایمت گفت: مادر من، ما قبلا سر این ماجرا صحبت کردیم. من الهه رو دوست دارم و نمیتونم سر یه بحث و دعوا زنمو طلاق بدم. به آسونی به دستش نیوردم که به آسونی از دستش بدم. زبیده خانم خواست حرفی بزنه که آقا حجت با جدیت گفت: زبیده، وقتی خودشون میخوان با هم ادامه بدن ما چی کاره ایم؟ یه بحثی بوده بین خودشون، تموم شده و رفته. دیگه کشدار کردنش کار درستی نیست. من خودم با پدر الهه تماس میگیرم و برای امشب وعده میذارم. شما هم پاشید برید، اگه لباسی لازم دارید واسه امشب آماده کنید. ساعت 8:30 شب میریم تا کدورت‌ها رو برطرف کنیم و این 2 جوون برن سر زندگیشون. با حرف آقا حجت زبیده خانم به اجبار سکوت کرد، اما نگاه پرهرسش و تکون دادن مداوم پاهاش نشون از حال پریشونش داشت. همین که آقا حجت برای تماس گرفتن با پدر الهه به سمت اتاق رفت، زبیده خانومم با عجله دوید دنبال دانیال. منم از سر بیکاری افتادم دنبالشون. سرکی به سالن بالا کشیدم. کسی تو سالن نبود. یواشکی رفتم پشت در اتاقی که دانیال تو اون مدت توش مستقر شده بود. صدای پرهرس زبیده خانوم به گوشم رسید: داری چی کار میکنی دانیال؟ میخوای ازدواج کنی؟ با کی؟ با دختری که اولین شبشو با... به اینجا که رسید حرفشو با هرس قطع کرد و گفت: خودت میفهمی چی میگم. چطور میتونی بعد از اون همه اتفاق با این زن زندگی کنی؟ دانیال با صدای ضعیفی گفت: چی میگی مادر؟ یه جوری حرف میزنی انگار الهه از خدا خواسته رفته با عباس. تو که دیگه همه چیزو میدونی. خوب میدونی الهه این وسط کم سختی نکشیده. بعدم تمام تلاششو کرد، با وجود دلخوری عمیقی که از من داشت بازم ازم محافظت کرد. نذاش پوری جلوی پلیس هم باز کنه و حرفی بزنه. دیگه باید چی کار میکرد مادر من؟ هان؟ زبیده خانم اما حرف خودش بود. دانیال،
خودت خوب میدونی تو این ماجرا عباس به تنهایی مقصر نبوده. حتی تو هم مقصر نبودی. مقصر اول و آخر و اصلی این ماجرا اله است. الهی که میدونست عباس جور دیگه‌ای دوستش داره. من بهت نگفته بودم، اما الان میگم. همون موقعی که پوری رفته بوده، یه روز که الهه اومده بود دیدن عباس تلاش کرده بود نزدیک بشه بهش. همون موقع اگه من نمیرسیدم، عباس خیلی زودتر اون بلا رو سر الهه می آورد. من با الهه حرف زدم. ازش خواستم فاصلش رو با عباس حفظ کنه. بهش گفتم جلوی عباس تو پوشیدن لباس دقت بیشتری داشته باشه. اما اون چیکار کرد؟ من حتی قبل از سفر چند بار بهش تذکر دادم که هرگز تنها نیاد اینجا. اما اون چیکار کرد دانیال؟ به خدا قسم خودش از خداش بود همچین اتفاقی بیفته. وگرنه میتونست با همون زبون چرب و نرمی که ما رو از رونش بیرون میکشید عباس رو خام کنه تا دست از سرش برداره. خودت هم که میگی الهه همچین حرفی زده بین حرفاش. انگار حرفای زبیده خانم تأثیر داشت روی دانیال، چون با صدای ضعیف و پرتردیدی گفت چرا الهه باید همچین چیزی بخواد؟ من الهه رو خوب میشناسم. اون اگه علاقه‌ای به عباس داشت از سر دلسوزی و محبتش بود. زبیده خانم اما حرف آخرش رو زد و گفت من حرفمو بهت زدم دانیال. میخوای گوش بده، نمیخوای برو هر غلطی دوست داری انجام بده. ولی 4 روز دیگه اگه پشیمون شدی من دیگه کنارت نیستم. سریع از در فاصله گرفتم و به سمت اتاق خودم رفتم. شک نداشتم زبیده خانم اجازه نمیده دانیال با الهه آشتی کنه. و حدسم هم درست بود، چون بلافاصله آقا حجت رو صدا زد و گفت دانیال هنوز تو تصمیمی که گرفته تردید داره و بهتره با خانواده الهه تماسی نگیره. تابستون رو به اتمام بود که یه روز مادر الهه اومد خونمون. زن خوش قیافه و خوشبوشی بود. آرایش ملایم و قشنگی کرده بود و موهای کوتاهش رو رنگ کرده بود. زبیده خانم با اکراه تعارفش کرد بیاد داخل. سوسن خانم روی مبل نشست و بی مقدمه گفت من اومدم اینجا تا کار به جاهای باریکتر نکشیده مسئله بین الهه و دانیال حل بشه. پدر الهه در جریان نیست، اما من از ریز به ریز ماجرای اون شب خبر دارم. اگه تا امروزم حرفی نزدم یا برخوردی نکردم فقط و فقط به خاطر اصرارای دخترم بوده. الهه میخواست شما کمی از بحران بگذرید و ببینه چه تصمیمی برای این رابطه گرفته میشه. اما انگار سکوت ما بیفایده بوده. میدونم مدت زیادیه دانیال برگشته، اما نه سری به الهه زده نه تکلیف این رابطه رو مشخص میکنه. زبیده خانم با اکراه گفت شما که کل ماجرا رو میدونید، پس باید خودتونم بدونید که تکلیف این رابطه قراره چی بشه. سوسن خانم نگاه بعدی به زبیده خانم انداخت و گفت اشتباه رو روز اول دختر من کرده که به جای آبروداری قوم شوهرش نرفته ازتون شکایت کنه. اگه روز اول ماجرا رو برای من میگفت میبردمش پزشک قانونی و به بهای بی آبرویی تا ته این ماجرا میرفتم تا امروز شما به جای شرمنده بودن با طلبکاری جواب منو ندید خانم. شما اصلاً میدونید تو این ماجرا چی به سر دختر من اومده؟ میدونید از اون موقع داره میره پیش روانپزشک، قرص میخوره تا شب و خوابش ببره؟ میدونید مدام کابوس میبینه و چند کیلو وزن از دست داده؟ یا فقط خودتونو میبینید؟ زبیده خانم اما حق به جانب گفت کاش بچه منم سر پا بود سوسن خانم. کاش بچه منم قرص میخورد اما سر پا بود. اومدید حساب چی از من پس بگیرید؟ حساب قرص خوردن و بدخوابی و لاغر شدن الهه رو؟ وضعیت عباس رو دیدید؟ میدونید حتی نمیتونه انگشتش رو تکون بده؟ میدونید یه سر این ماجرا دختر شماست؟ از من میخواید با استوبانی علی شدن بچه‌مو به عنوان عروس قبول کنم؟ دختری که اونقدر خودشو به پسر من چسبون تا اونو هوایی کرد و کار دستش داد. سوسن خانم اما با خشم گفت مگه الهه مقصر حال روز پسرته؟ عباس شما رو دانیال به این وضعیت انداخته. انگار اونقدر دروغای الهه رو تکرار کردید که باورتون شده دانیال بیگناهه. دانیال عباسو زده. الهه باید جواب پس بده. بچه من باید چیکار میکرد؟ تمام تلاششو کرده بود تا با زن عباس مانع حمله دانیال بشه. حتی به بهای گردن گرفتن اون اتفاق حواس دانیالو پرت کرده بود تا آسیبی به عباس نرسه. جنون پسرتو گردن دختر من ننداز زبیده خانم. از اول ما اشتباه کردیم، با همچین خانواده‌ای وصلت کردیم. وقتی پسر بزرگتون شیرین عقل بود و از ما پنهونش کردین، خب معلومه اون پسرتونم مجنون بود و به ما نگفته بودید. اینو گفت و کیفشو برداشت و از جا بلند شد و بدون اینکه عموم بده زبیده خانم حرفی بزنه گفت به پسر بیورزت بگو از مخفیگاهش بیرون بیاد. همین فردا برن درخواست جدایی بدن و توافقی جدا بشن. ما هم داریم از این خونه میریم. برای سلامت دخترم شده حتی از این شهرم میرم. این محله که سهله.
الهی من بهترین خواستگاراشو رد کرد به خاطر پسر چشچرون و هوسران شما. به بهای نابودی روانش نذاش آبروی شما بریزه که شما الان واسه من زبون دراز کنی. فکر کردی سکوت کردیم و دخالت نکردیم، زبون نداشتیم؟ نه خانم، ما احترام نگه داشتیم چون اینجوری تربیت شدیم. اما گوی شما لایق احترام گذاشتن نیستید. حیف دختر ساده و احمق من که به خاطر پسر بی‌لیاقت شما چند روز از خونه بیرون نمیاد. اینو گفت و تنه‌ای به من که مات و مبهوت مونده بودم زد و با عجله از خونه بیرون رفت. زبیده خانم عین اسفند روی آتیش میرفت و میومد و سوسن خانم و الهه رو فحش میداد. مدام میگفت باید بهش میگفتم دختر هر جایی خودش از خداش بوده با عباس باشه. باید بهش میگفتم دخترش چطور تو این خونه لباس میپوشید و مراعات سر منو نمیکرد. بعدم یه دفعه انگار که فکری به سرش زده باشه با صدای بلندی دانیالو صدا زد. همین که دانیال از پله ها اومد پایین با عجله به سمتش رفت و گفت یه سوال ازت میپرسم، یه کلام جواب منو بده. دانیال بی‌حوصله گفت چی شده؟ سوسن خانم اینجا چی میخواست؟ تو با الهه بودی؟ منظورم اینه که الهه قبل از اینکه با عباس باشه تو بهش دست زده بودی؟ دانیال نگاه پرهرسی به من انداخت و گفت این چه سوالیه مادر من؟ دونستنش چه مشکلی رو حل میکنه؟ زبیده خانم با عصبانیت گفت جواب منو بده. دانیال کلافه سرش رو پایین انداخت و نه آرومی گفت و بعد رو کرد به مادرش و ادامه داد. نمیذاشت. میگفت هر چیزی سر وقت خودش. میگفت تا عروسی نکردیم نمیذارم. منم نمیخواستم مجبورش کنم و کینه و کدورت تو دلش بذارم. زبیده خانم سری به نشونه افسوس تکون داد و گفت ای خاک بر سر من و تو که اینقدر ساده ایم. دختره یه 7 خط گولمون زده. اون همه شب پیشت میخوابید و میومد خونت. باهات سفر میومد. هفته به هفته توی خونه بودید. اون وقت نمیذاش بهش دست بزنی. فکر کردی به خاطر چی دانیال؟ خانواده‌ای به اون بازی مگه میشه اینقدر مقید باشن؟ همه اینا به خاطر این بوده که زنت اصلا دختر نبوده. به خدا قسم همه این نقشه ها رو خودش کشیده. از عم به عباس نزدیک شده تا از لحاظ احساسی وابستش کنه و وقتی ما نبودیم شب اومده اینجا مونده به امید اینکه با عباس رابطه داشته باشه و بهونه‌ای برای ناپاک بودنش دستش باشه. اینجوری هم تو رو شرمنده کرده، هم سرپوش گذاشته رو گند خودش. از شنیدن حرفای زبیده خانم و ترسی که از خدا نداشت 4 ستون بدنم شروع کرد به لرزیدن. دانیالم انگار حالش بهتر از من نبود که با عصبانیت گفت چی میگی مادر؟ اصلا خودت میفهمی چی میگی؟ الهه اصلا همچین آدمی نیست. اصلا همچین خانواده‌ای نداره. تا اینجا هم هر چی گفتی و من با حماقت قبول کردم اشتباه کردم. من زنمو دوست دارم. همین امروزم میرم دنبالش و بدون مراسم اضافه میریم سر خونه زندگی خودمون. میدونم الهه اونقدر دوستم داره که نه نمیگه بهم. زبیده خانم پوزخندی زد. کجای کاری پسر ساده؟ تو برای اون دختر فقط یه بازیچه بودی. مادرش اومده میگه الهه طلاق میخواد. میگه دخترم خواستگار داره 100 برابر بهتر از پسر شما. یا همین فردا میری دخترمو طلاق میدید یا ازتون شکایت میکنم. بهش گفتم باید با الهه حرف بزنم. گفت الهه اصلا حرفی با شما نداره. فقط جدایی. واسه کی داری خودتو به آب و آتیش میزنی پسر؟ واسه دختری که جلو چند تا رو تو آب نمک گذاشته تا به وقتش جای تو رو باهاشون پر کنه. خدای من باورم نمیشد. با تعجب نگاهی به زبیده خانم انداختم. سوسن خانم تفلک اصلا همچین حرفایی نزده بود. بنده خدا از اولم با ملایمت و مؤدبانه حرف زده بود. اما حرفای زبیده خانم باعث شد آخر سر عصبانی بشه و اون حرفا رو بزنه. که بازم این حرفایی که زبیده خانم میگفت نبود. و آخ که چقدر دلم واسه الهه میسوخت. الهه‌ای که اگه پاشو تو این زندگی میذاشت حتما مثل من تباه میشد. حق الهه دختری به اون مهربونی و خانومی اینکه این حرفا رو پشت سرش بزنن نبود. مخصوصا که مشخص بود با تمام خطا و اشتباهات دانیال هنوز اونو دوست داشت. دانیال که حرف مادرش رو شنید جوش آورد و گفت به گور پدرش میخنده هر کی بره خواستگاری زن من. مگه من مردم؟ هنوز هیچی نشده واسه من جایگزین پیدا کرده. زبیده خانم که انگار به هدفش رسیده بود با ملایمت گفت بذار بره به درک. هرس چیو میخوری مادر؟ دختر دست خورده‌ای که با 1000 دوز و کلک میخواست بهت نارو بزنه رو میخوای چیکار؟ طلاقش بده، یه زن واسط میگیرم 100 برابر بهتر از اون دختر. بعدم اونقدر زیر گوش دانیال خون تا عین همیشه خامش کرد تا فردا بره و دادخواست طلاق بده. طرفای عصر بود و تلفن 2-3 باری زنگ خورده بود و هر بار ربابه یا زبیده خانم گوشی رو برمی داشتن و قطعش میکردن.
بار چهارم که تلفن زنگ خورد، زبیده خانم با عصبانیت گفت: غلط نکنم همین دختره الهه است. زنگ زده واسه منت کشی. خیال کرده من میذارم برگرده تو زندگی دانیالم. 1 ساعتی گذشت و دیگه صدایی از تلفن نیومد. و درست لحظه‌ای که زبیده خانم رفته بود تو حیاط و رباب همسرش گرم درست کردن شام توی آشپزخونه بود، تلفن خونه زنگ خورد. با عجله دویدم و تلفن رو برداشتم. تا الو گفتم صدای پربغض الهه به گوشم رسید. تویی پوری؟ بله یارومی گفتم و منتظر موندم ببینم چی میخواد بهم بگه. الهه با گریه گفت: من باید با دانیال حرف بزنم. به خدا به جون آقام من زندگیمو دوست دارم. دانیال 100 بار به من نارو زده ولی من احمق دوستش دارم. چی کار کنم؟ دوستش دارم دیگه. مادرم هم جفتاشو کرده تو یک کفش که باید جدا بشید. دانیال خودشو تو خونه مخفی کرده و نمیذاره باهاش 2 کلمه حرف بزنم. من دارم دیوونه میشم پوری. به خدا اگه جدا بشیم یه بلایی سر خودم میارم. تو خودت اون روز بودی. خودت ماجرا رو از نزدیک دیدی. گناه من چی بود غیر از اینکه خواستم حفظ آبرو کنم؟ گریه‌اش که شدت گرفت از ترس اینکه زبیده خانم بیاد و منو تو اون حال و روز در حال حرف زدن با الهه ببینه سری گفتم: الهه جان چه کاری از دست من ساخته است؟ بگو تا انجامش بدم واسط. با دانیال حرف بزن. همین امروز. بهش بگو من ساعت 8 شب هر جور شده خودمو میرسونم دم در خونش. قسمش بده یه فرصت به من بده تا حرفمو بزنم. پوری تو رو به هر کسی که میپرستی کمکم کن. به خدا منم قد تو بیگناه بودم تو اون ماجرا. دلم براش سوخت. الهه ذاتاً دختر مهربونی بود. اونقدر مهربون بود که حتی در حق منی که جاریشم بودم مهربونی رو به اوج رسونده بود. واسم خواهری کرده بود. خیلی به هم محبت کرده بود و همیشه همه جوره هوامو داشت. از همه اینا مهمتر الهه عاشق بود. حتی با وجود خطاهای دانیال هنوزم عاشقانه دوستش داشت. و محال بود من بتونم باور کنم حرفای زبیده خانومو که میگفت الهه تو گذشته خطایی کرده و میخواسته با رابطش با عباس سرپوش بذاره رو گناه گذشتش. من اون شب توی اون خونه بودم. من شاهد بودم که عباس چطور در رو روی من قفل کرده بود و رفته بود سراغش. من صدای جیغ کشیدن و فریاد و کمک خواستناش بودم. پس هرگز نمیتونستم دروغایی که زبیده خانم میگفت و باور کنم. از پنجره دیدم که زبیده خانم داره به سمت سالن میاد. واسه همین سری باشه‌ای گفتم و تلفن رو گذاشتم و دویدم سمت اتاق عباس. از شدت هیجان پوستم گل انداخته بود و قلبم تون تون میزد. نگاهی به ساعتم انداختم. نزدیک به 6 عصر بود. باید یه جوری دانیال رو تنها گیر می آوردم و باهاش حرف می زدم. هرچند از دانیال بیزار بودم اما نمیتونستم حرف الهه رو گوش ندم. مخصوصا که من بهش مدیون بودم. تو ماجرای محمد خیلی پشت منو گرفته بود و حسابی ازم حمایت کرده بود. نیم ساعتی که گذشت دانیال با عادت همیشه اومد تا سری به عباس بزنه. برخلاف سریای قبل که با عباس تنهاش میذاشتم، تو اتاق موندم و منتظر شدم تا پرستار عباس بره و بتونم با دانیال برای یه لحظاتی تنها بشم. دانیال با تعجب زیر چشمی نگام کرد و گفت: میتونی بری استراحت کنی. من 1 ساعتی پیشش میمونم. لب کشیدم و دست باچه گفتم: الهه. دانیال به محض شنیدن اسم الهه با تعجب گفت: الهه چی؟ میخواد باهات صحبت کنه. زنگ زد. کلی گریه کرد. گفت 8 شب جلوی در خونه شما منتظرتون میمونه تا باهاتون حرف بزنه. دانیال پوزخندی زد. لابد میخواد از خواستگار جدیدش واسم بگه. کلافه گفتم: الهه خواستگار جدیدی نداره. حرفای مادرتون همه دروغ بود. یعنی اشتباه متوجه حرفای سوسن خانم شدن. من خودم اونجا بودم. شنیدم که سوسن خانم چی گفتن. اینا رو گفتم و کمی دست کردم. میترسیدم یه وقت زبیده خانم بیاد تو اتاق. اما بالاخره دلو به دریا زدم و آروم ادامه دادم: الهه خیلی دختر خوبیه. با محبته. مهربونه. از همه مهمتر عاشق شماست. عاشقی که با وجود تمام خطاهای ریز و درشت و پنهون و پیدای شما پاتون مونده. شاید هیچ کسی اندازه ما 3 نفر ندونه اون شب کذایی تو این خونه چه اتفاقی افتاد. الهه بعد از اون ماجرا نیاز به یه حامی قوی داشت. اما شما فرار کردی و مادرتون تمام تقصیرا رو انداخت کردنش و از خونه بیرونش کرد. خودتونم میدونید حق الهه این نبود. در نهایت هم تلاش کرد آبروی شما رو حفظ کنه. شما نبودید و ندیدید چطور به آب و آتیش زد تا پلیس حتی اسم شما رو نشنوه. حرفش هم این بود که شما تحمل بازداشتگاه و زندان رو ندارید. پس حقش نیست اینقدر راحت کنارش بذارید. لااقل یه بار باهاش حرف بزنید بعد تصمیم نهایی رو بگیرید. دانیال غرق در فکر خیره شد به عباس، به برادری که داشت سقف رو نگاه می‌کرد و
من نمیدونستم چیزی از ماجرای اون شب و به خاطر داره یا نه. نمیدونستم عباسی که روی تخت خوابیده اصلا چیزی از محیط اطرافش متوجه میشه یا نه. اصلا هنوز با همون عقل شیرینشه یا اون اتفاقات باعث شده از لحاظ مغزی دچار بهبودی بشه. نمیدونم. هیچی نمیدونستم. توی اون لحظات فقط اینو میدونستم که باید یه کاری واسه الهه کنم. حالا که خودش دوست داشت به این زندگی برگرده، من باید هر جور شده و هر کمکی از دستم برمی اومد و ازش دریغ نمی کردم. چند دقیقه‌ای که گذشت، دانیال از جا بلند شد و گفت میرم باهاش حرف میزنم. اما به مادرم چیزی نگو. با هیجان چشم میگفتم. خواست از اتاق بره بیرون که گفتم شما هم بهش نگید من در مورد الهه باهاتون حرف زدم. رفتار زبیده خانم تازه کمی با من بهتر شده. نمیخوام دوباره از دستم دلخور بشه. دانیال سری تکون داد و از اتاق بیرون رفت. اون شب سر میز شام بود که تازه زبیده خانم متوجه نبوده دانیال شد. سراغشو از هر کسی میگرفت، خبری ازش نداشتن. حدس میزدم از سر پشتی رفته باشه. زبیده خانم مدام هرس میخورد و میترسید دانیال با الهه باشه. میگفت من محال اجازه بدم الهه به عنوان عروس پا تو این خونه بذاره. اما دانیال این بار نمیخواست کوتاه بیاد. آخر شب که شد و خبری ازش نشد، زبیده خانم دور از چشم آقا حجت کلید ماشینشو برداشت و به سمت حیاط رفت. حدس می‌زدم بخواد بره خونه دانیال. به محض رفتنش از خلوتی سالن استفاده کردم و شماره خونه دانیال رو گرفتم. طولی نکشید که صدای کلافه دانیال پیچید تو گوشی رو چسبوندم به گوشم و زمزمه کردم مادرتون داره میاد اونجا. و همون ندادم جواب بده، سری گوشی رو گذاشتم و با عجله برگشتم پیش عباس. از شدت دلهره انگار که خطایی کرده باشم مدام ناخنامو میجویدم. 1 ساعت بعد صدای موتور ماشین به گوشم رسید. به سمت سالن که رفتم چشمم به زبیده خانم افتاد. عصبانی بود. اونقدر که کیفش رو پرت کرد روی زمین و رفت بالا. بعد از اون دیگه خبری از دانیال نشد. زبیده خانم حتی اسم دانیالو هم نمی برد. منم حدس می زدم با الهه آشتی کرده باشه و رفته باشن سر خونه زندگیشون. مهر ماه نزدیک بود که یه روز زبیده خانم صدام زد. چند روز بود گوش به زنگ بودم تا ببینم زبیده خانم تصمیم برای فرستادن من به مدرسه داره یا نه. روبروش که نشستم نیم نگاهی به هم انداخت. عباس چطوره؟ شونه‌ای بالا انداختم و گفتم تغییری نکرده. عین روزای دیگه. زخمای کتفه شکم عفونت کرده. پرستارش واسش قرص نوشته. تأکید کرده مرتب بهش بدم تا عفونت‌ها بهتر بشه. زبیده خانم سری تکون داد. این مدت خیلی واسه عباس زحمت کشیدی. خیال نکن حواسم بهت نیست. خوب میدونم از همه چیزت زدی تا به کارای عباس رسیدگی کنی. با پرستارش صحبت کردم تا یکی رو پیدا کنه که از صبح تا ظهر یه سر اینجا باشه. تو همینجور میتونی بری مدرسه. نمیخوام محدودت کنم و همه ی روزای جوونی تو مجبور شی تو این 4 دیواری بگذرونی. برو درس بخون. هر امکاناتی هم بخوای برات فراهم میکنم. اما 2 تا شرط داره. اول اینکه هرگز از عباس غافل نمیشی. میخوام عین گذشته حواست بهش باشه. خودت بالا سر پرستاراش باشی. براش کتاب بخونی، از اتفاقات روزمره بگی، ماساژش بدی و چند ساعتی در روزو حتما بهش اختصاص بدی. اینجوری منم خیالم راحته که درس تو قرار نیست به سلامتی بچه من لطمه بزنه. اما شرط دوم، من فقط 1 بار بهت اعتماد میکنم پوری. این آخرین فرصت برای توئه. اگه باد به گوشم برسونه که پاتو کج گذاشتی، این بار جور دیگه‌ای باهات برخورد میکنم. پس سرتو میندازی پایین، میری مدرسه و برمیگردی خونه. حالا هم خوب فکراتو بکن. اگه میتونی شرطای منو قبول کنی که فردا بریم برای ثبت نام و خرید وسایل. اگرم نمیتونی که به همین روال ادامه میدیم. در حالی که از هیجان تو پوست خودم نمیگنجیدم، با ذوق و شوق گفتم میتونم زبیده خانم. بهتون قول میدم هرگز به اعتمادتون خیانت نکنم. اون موقع سنم کمتر بود. کم تجربه تر بودم. اشتباه کردم. محال اشتباهمو دوباره تکرار کنم. در مورد عباسم خیالتون راحت باشه. من عباسو دوست دارم. تا امروزم هر کاری براش کردم از سر همین دوست داشتن بوده. بعد اینم کم کاری نمی کنم. بهتون قول میدم. زبیده خانم از جا بلند شد و گفت خیلی خوب. آماده باش، فردا صبح میریم واسه ثبت نام. درسته خیلی عقب افتادی، اما اگه تلاش کنی میتونی خیلی زود پیشرفت کنی. انگار رو ابرا سیر میکردم. این بار دیگه نمیخواستم با بچه بازی بهترین فرصت زندگیمو از دست بدم. میخواستم درس بخونم تا اگه روزی مجبور شدم از اون خونه برم منت ننه و آقا جون رو نکشم. با حمایتای زبیده خانم و پشتیبانی آقا حجت برگشتم مدرسه. 2 سال از همسن و سالم عقب افتاده بودم،
اما اونقدر انگیزه داشتم که پا به پای همکلاسیام پیش میرفتم و با وجود کارهای سنگین مربوط به عباس بازم حواسم به همه چیز بود. 2 سال از همسن و سالام عقب افتاده بودم، اما اونقدر انگیزه داشتم و تلاش میکردم که عالی پیش میرفتم و با وجود کارهای سنگین مربوط به عباس بازم حواسم به درسم بود. معلم ازم راضی بودن و به حدی سرم به کار خودم گرم بود که زبیده خانم رفته رفته خیالش راحت شده بود که پوری عاقل شده و جز پیشرفتش به چیزی فکر نمی‌کنه. روزا و ماه‌ها و سال‌ها از پی هم می‌گذشت، اما وضعیت سلامتی عباس هیچ تغییری نکرده بود. هنوزم جز پلکاش هیچ جای بدنشو نمیتونست تکون بده. زبیده خانم به آب و آتیش زده بود برای سلامتی پسرش، از فرستادن پروندهش به خارج از کشور تا دعا و دخیل بستن به هر امامزاده‌ای که سراغ داشت. اما وضعیت عباس هیچ تغییری نمی‌کرد. در واقع عباس عین یه جنازه بود که فقط میتونست چشماشو ببنده و باز کنه. 4 سال از اون روزی که اون اتفاقشون واسه عباس افتاده بود میگذشت. همون سال اول وقتی ننه فهمید چی به سر عباس اومده، سری اومد شهر تا طلاقمو بگیره و برم گردونه ده پیش خودشون. میگفت اینجا موندی تا پرستار بیجیر مواجب پسر علیلشون بشی؟ تو خانواده نداشتی که باهاشون مشورت کنی، ازشون نظر بخوای؟ ولی من قصد رفتن نداشتم. دلم گرم درس و مدرسه شده بود و از زندگیم راضی بودم. اگر برمیگشتم ده میشدم یکی لنگه تورانی که شوهرش طلاقش داده بود و خودش مونده بود و یه بچه، یا به قول آقام یه نونخور اضافه. تهشم اونقدر توی اون ده کوچیک طعنه شنید و حرف و حدیث بارش کردن که مجبور شد به سیم آخر بزنه و زن یه پیرمرد شد تا هم پسرش رو پیش خودش نگه داره، هم از شر حرفای مردم و غرغرای ننه و اخم و تخمای آقام راحت بشه. تو همون 1-2 باری که دیده بودمش 1000 بار بهم گفته بود خام نشی طلاق بگیری بیای ور دل ننه که شک نکن یه ما هم تو این خونه دووم نمیاری. میگفت حتی اگه غرغرای ننه رو به جون بخری، حرف و حدیثای مردم ده از پا درت میاره. و اون وقتی که مجبوری عین من تن به یه ازدواجی بدی که حالت ازش به هم میخوره و فقط به خاطر فرار کردن از شرایط سختی که داری بهش پناه میبری. منم به قولی سری که درد نمیکرد و نمیخواستم دستمال ببندم. بدون هیچ مشکلی داشتم زندگی میکردم و درسمو میخوندم. منتی هم سرم نبود، چون در ازای مراقبت از بچه‌شون اونا هم اجازه داده بودن تا من درسمو بخونم. پس با هم بی حساب بودیم. واسه همینم بود که هر بار ننه اومد منو برگردونه ده دست رد به سینه‌اش زدم. تهش هم آخرین باری که ننه اومد با قهر رفت و گفت حتی اگه تیکه تیکتم کردن به من زنگ نزن که بیام نجاتت بدم، چون لیاقتت موندم پیش یه مرد علیله، نه زندگی کردن آسوده و راحت. ننه که اون روز به قهر رفت ارتباطم به کل با ده قطع شد. اما از زبیده خانم شنیده بودم که آقا جون علی رو سپرده به فیروزه. آقا حجتم یه خونه توی ده ما واسش گرفته و خرجی خود فیروزه رو میده تا بتونه بالای سر بچه‌هاش باشه. انگار ننه دیگه طاقت شیطنتای علی رو نداشت و تونسته بود آقامو راضی کنه تا با میل خودش بچه رو تحویل فیروزه بده. حدوداً 6 ماهی بعد از اون ماجراها بود که یه روز دانیال و الهه با یه دسته گل بزرگ اومدن خونه. زبیده خانم با دانیال قهر کرده بود و گفته بود تا روزی که الهه زنته نمیخوام پا تو خونم بذاری. اما چون آقا حجت از ریز به ریز ماجرا خبر نداشت، مجبور بود جلوی اون حفظ ظاهر کنه و دانیال رو راه بده. انگار بعد از اتفاقاتی که واسه عباس افتاده بود، دانیال اما از این رو به اون رو شده بود. آرومتر و سر به زیرتر شده بود. از کنار الهه تکون نمیخورد و کافی بود الهه چیزی بخواد تا سری براش فراهم کنه. زبیده خانم میگفت این دختر پسرمو جادو کرده. ولی من میدونستم که قدرت عشق تونسته این 2 نفر رو کنار هم نگه داره و خبری از جادو و جنبل نیست. دانیال و الهه برای معذرت‌خواهی و رفع کدورت‌ها اومده بودن با یه دسته گل و یه برگه آزمایش که نشون میداد الهه 3 ماه بارداره. زبیده خانم تا فهمید الهه بارداره رفتارش یهو عوض شد. یادم برگه آزمایشو عین یه شیء قیمتی گرفته بود دستشو، مدام قربون صدقه یه نوه‌ای به دنیا نیومدش میرفت. بعدها متوجه شدم الهه وقتی فهمیده خانواده‌اش اصرار به جدایی دارن یه تنه جلوشون وایساده و با یه چمدون لباس راهی خونه دانیال شده و شاید همین کارش بود که باعث شده بود عشق و علاقه دانیال نسبت بهش چند برابر بشه و جز چشم چیزی در جواب خواسته هاش نگه. زبیده خانم به قول خودش فقط به خاطر نوش حاضر شد الهه رو ببخشه، هرچند هیچ وقت دلش باهاش صاف نشد و الهه هم میدونه زبیده خانم زیاد ازش خوشش نمیاد. به خاطر همینم خیلی کمتر بهمون سر میزد. اما بعدها که پسرش به دنیا اومد حسابی پیش چشم همه عزیز شد.
آقا حجت یه زمین به نام عروسش کرد و بهونه‌ش همین بود که ما برای دانیال و الهه عروسی نگرفتیم و این زمین معادل هزینه عروسی و کادویی هست که میخواسته بهشون بده. خیلی دلم میخواست هم باز کنم و بگم واسه منم که عروسی نگرفتید. تهش هم هرچی به نامم زدید به زور و جبر ننم بود. اما زبون به دهن گرفتم و ساکت شدم. نمیخواستم حالا که سرم گرم درس و کتابم بود دلخوری و بحث جدیدی به وجود بیارم و آرامش نسبی که تو اون خونه داشتم و از دست بدم. آرش به سر الهه و دانیال 2 ساله بود که الهه مجدداً باردار شد و صاحب یه دختر به اسم آوا شد. زبیده خانم عاشق بچه‌های دانیال بود. جوری که هر روز اگه دانیال بچه‌ها رو نمی آورد اونقدر غر می‌زد و خودخوری می‌کرد که آقا حجت زنگ می‌زد به دانیال تا حتما بچه‌ها رو بیاره. منم عاشق اون 2 تا بچه بودم. مخصوصاً آرش رو که حرف می‌زد و با لحن بامزه خودش منو زنمو صدا می‌زد. تو اون 4 سال منم درسمو خونده بودم و دیپلممو گرفته بودم. و بعد از 1 سال سخت و طاقت فرسا کنکور رو داده بودم و تو اوج گرمای تابستون منتظر نتیجه کنکورم بودم. اون روز صبح با صدای زنگ ساعت از خواب بیدار شدم. بی‌معطلی از اتاق بیرون زدم و سری دست و صورتمو شستم و حاضر شدم. پله‌ها رو 2 تا یکی کردم و به سمت سالن پایین رفتم. اقدس خانم خدمتکار جدید خونه با شنیدن صدای پام با عجله لقمه نون پنیر گردو به دست به سمتم دوید. پوری جانم، معده خالی نرو ننه. میری میبینی اسمتون روزنامه لامصب نیست، ضعف میکنی یا؟ چشخوره‌ای رفتم و غرغر کنن گفتم جای دلداری دادن اقدس خانم. جای این حرفا بگو الهی بری اونجا اسمتو جز 10 نفر اول ببینی، پزشک بشی، به آرزوت برسی، پا درد منم درمون کنی واسم. نه اینکه اینطوری بگی. اقدس خانم همون جور که زیر لب برام ذکر و سوره میخوند فوتی به سمتم کرد و با دلسوزی گفت الهی عاقبت به خیر بشی ننه. همه ی جوون عاقبت به خیر بشن. به حرف من که نیست ننه. انشالله که جواب تلاشاتو میبینی. از ترس تموم شدن روزنامه نموندم تا جوابشو بدم. لقمه رو از دستش گرفتم و با عجله دویدم. به کیوسک روزنامه فروشی که رسیدم جلوش قیامتی به پا بود. قلقله بود. زن و مرد و پیر و جوون همه اون اطراف فرسه میزدن. با ناامیدی جلو رفتم. محال بود روزنامه‌ای به من برسه. قدمی به عقب برداشتم و فوشی نثار خودم کردم که اینقدر دیر از خواب بیدار شدم. حالا باید منتظر میموندم تا یکی کارش با روزنامه‌اش تموم بشه و من بتونم ازش استفاده کنم. چند دقیقه‌ای گذشت که یه دفعه دستی از پشت روزنامه‌ای رو گرفت جلوم و با صدای گرفته‌ای گفت این برای شما. من دیگه لازم ندارم. آخ که اون صدا چقدر برام آشنا بود. روزنامه رو گرفتم و به عقب برگشتم و با دیدن مردی که روبروم ایستاده بود فهمیدم تو تمام اون سالها فقط خودم رو گول زدم و هرگز نتونستم عشقی تو قلبم بوده رو از بین ببرم. محمد جلوم ایستاده بود. نسبت به آخرین باری که دیده بودمش خیلی تغییر کرده بود. مدل ریش و سیبیلش عوض شده بود. کمی تو پرتر شده بود و رد زخمی روی چونش بود. به سختی دستی به دیوار گرفتم تا زانوم خم نشه. اونم با دیدن من تعجب کرده بود. جوری خیره نگام میکرد انگار باورش نمیشد منو اونجا دیده باشه. با صدای لرزونی تشکر کردم و کمی عقب رفتم. با خودم گفتم حتما الان میره. اصلا شاید منو نشناخته باشه. اصلا اگرم شناخته بمونه که چی؟ اما نه، انگار اشتباه کرده بودم. محمد قدمی به جلو برداشت و با تردید گفت روزنامه رو برای خودت میخواستی؟ زیر چشمی نگاش کردم و با صدای لرزونی بله گفتم. اشکام تا پشت پلکم اومده بود و تمام بدنم میلرزید. پوست خندی زد و گفت فکر نمی کردم بعد از اون همه رسوایی بتونی درس بخونی. شوهرت باید مرد خیلی خوبی باشه که بهت اجازه درس خوندن داده. شایدم دانیال چیزی بهش نگفته. البته دانیالی که من میشناسم فقط در صورتی حرف نمیزد که چیزی بهش بماسه. نگاه تندی بهش انداختم. این مرد چه میدونست از حال روز من؟ از منی که 4 سال پرستاری شوهری رو میکردم که حتی وقتی سر پا هم بود شوهر نبود. چه میدونست از گریه‌های نیمه شب من؟ از سختیایی که کشیده بودم، از مسیری که به سختی طی کرده بودم. روزنامه‌اش رو پرت کردم جلوشو، با بغضی که داشت خفم میکرد گفتم حق نداری در مورد من این مزخرفاتو بگی. روزنامه‌ام ارزونی خودت. و ازش فاصله گرفتم. کمی دورتر دختری روی زمین زانو زده بود و با دقت داشت روزنامه رو بالا پایین میکرد. با فاصله کمی ازش ایستادم. چند دقیقه بعد دختر با گریه روزنامه رو کناری پرت کرد و از جا بلند شد. به محض دور شدنش به سمت روزنامه رفتم و با دقت مشغول چک کردنش شدم. محمد اما هنوزم اونجا بود. سنگینی نگاهش رو حس می‌کردم و به شدت معذب بودم. هنوز اسممو پیدا نکرده بودم
که صدای قدماش به گوشم رسید. ایستاد کنارم و گفت اگه اسمت عین باقی حرفا دروغ نبوده قبول شدی پوران خانم. پرستاری دانشگاه همینجا. اهمیتی به حرفش ندادم و خودم دنبال اسمم گشتم. زانو زد جلومو با تمسخر گفت من برخلاف تو اهل دروغ گفتن نیستم خانم. سرمو بالا گرفتم و با حرص گفتم میشه دست از سر من برداری؟ اصلا تو اینجا چی کار میکنی؟ مگه مثلا مهندس نبودی؟ نکنه هوس کردی از نو درس بخونی؟ نیشخندی زد و گفت نه خیر، اومده بودم واسه یکی از دوستام روزنامه بگیرم. من بعد از این همه سال فقط میخواستم یه چیزی رو بدونی. خیره شدم به روزنامه‌ای که تازه اسممو توش پیدا کرده بودم و سکوت کردم که محمد با صدایی ملتمسانه گفت نزدیک به 5 ساله یه فکری عین خوره مغز منو میخوره. فکر این که من به یه زن شوهردار نزدیک شدم. با یه زن شوهردار وعده میذاشتم. به یه زن شوهردار علاقه داشتم. من تو گوشه یه زن شوهردار حرفای عاشقانه میزدم. خدا لعنتت کنه پوران. تو منو نابود کردی. رفتی پی زندگی تو، نفهمیدی چه خرابه‌ای پشت سرت به جا گذاشتی. نفهمیدی من 2 سال تموم از این شهر کوفتی رفتم تا خیابونا و کوچه هاش منو یاد عشق ممنوعم نندازه. اما نمیشد. حرف این شهر و کوچه هاش نبود. من اگه از این کشورم میرفتم هر بار دختری رو میدیدم یاد تو میافتادم. هر بار مادرم از زن گرفتم واسم میگفت یاد دختری میافتادم که تو رویاهام باهاش آینده‌مو ساخته بودم و اون منو جوری زمین زده بود که تا دنیا بود نمیتونستم سر پا بشم. رفتی پی زندگی و عشق و حال تو، هیچ وقت نفهمیدی چی به سر من و اعتمادم آوردی. چنگی به کیفم زدم و روزنامه رو روی زمین انداختم و با عجله از اونجا دور شدم. قلبم داشت از سینم بیرون میزد. تو تمام اون سالها بارها به محمد فکر کرده بودم. به روزایی که پشت سر گذاشته بودیم، به بلایی که سرش آورده بودم، اما هیچ وقت فکر نمی‌کردم محمد به این حال و روز افتاده باشه بعد از من. با خودم میگفتم شاید یه مدت کوتاهی به هم ریخته و بعدش رفته دنبال زندگیش. شاید زن گرفته، حتی شاید بچه داشته باشه. اما محمدی که اون روز دیده بودم وضع حالش با چیزی که فکر می‌کردم خیلی تفاوت داشت. معلوم بود بعد از من زندگیش به روال عادی برنگشته. اون روز حس خوبی که از قبول شدنم تو رشته مورد علاقم داشتم با دیدن محمد و شنیدن حرفاش از بین رفته بود. اون روز فقط دچار عذاب وجدان شدیدی شده بودم. عذاب وجدانی که بدجور گریبانمو گرفته بود. فکر این که تو تمام اون روزایی که من داشتم زندگیمو می‌کردم محمد داشته عذاب می‌کشیده، منو عذاب میداد. درسته منم زندگیم همچین خوش نبود، اما من تونسته بودم با جدایی از محمد خوب بگیرم، چون من از اولم میدونستم راهم اشتباه بوده و من بودم که دروغا رو گفته بودم. اما محمد بیچاره تو اون ماجرا هیچ تقصیری نداشت. اون قربانی دروغای من شده بود و من تو تمام این سالها یادم رفته بود چه بلایی سرش آوردم. یعنی نمیدونستم. وارد خونه که شدم اقدس خانم با عجله دوید جلو. چی شد پوری جان؟ قبول شدی ننه؟ چرا اخمات تو همه؟ ای ننه، درس و دانشگاه که قصه خوردن نداره. باز کن اخماتو. آهی کشیدم و پشت میز نشستم و گفتم قبول شدم اقدس خانم. پرستاری دانشگاه همین شهر خودمون. با کنجکاوی گفت وا، پس چرا اخمات تو همه؟ یه لیوان آب خوردم و بی جواب گذاشتمش و از جا بلند شدم و به سمت اتاق عباس رفتم. پرده رو کشیدم و کنار عباس نشستم. روغن مخصوص رو برداشتم و همونطور که داشتم دستاشو با روغن ماساژ میدادم، با بغضی که داشت خفم میکرد گفتم قبول شدم عباس. همون رشته‌ای که دوست داشتم. خودت خوب میدونی خیلی زحمت کشیدم واسه قبولی. تو این سالها فقط و فقط هدفم قبولی تو دانشگاه بود. دلم میخواست پزشک بشم، اما پرستاریم کم از پزشکی نداره. صبحی رفتم روزنامه بگیرم، اما اونجا محمدو دیدم. میدونی کیو میگم دیگه؟ همونی که واسط گفته بودم یه روزی عاشقش شدم. عباس، من که گناهی نکردم، مگه نه؟ محمد کلی حرف وارم کرد که تو زن شوهردار بودی و منو گول زدی. عباس، تو که میدونی تو عین باقی شوهرها نبودی. تو که میدونی من کم سن و سال بودم، تنها بودم، هیچ کسی رو نداشتم. واسه همینم پام لغزید. نمیگم حق داشتم، اما خب به اینجای حرفم که رسیدم اشکام شروع کرد بریختن و از اونجایی که کنارش نشسته بودم اشکام دونه دونه روی دستش میریخت. بغضم شکسته بود و عین تمام اون سالها داشتم واسه عباسی درد و دل میکردم که احتمالاً هیچی از حرفام نمیفهمید. اونقدر بابت دیدن محمد فشارون بود که نتونستم جلوی خودمو بگیرم. سرمو روی دست عباس گذاشتم و گریم شدت گرفت.
نیم ساعتی پیشش نشستم و گریه کردم و گله کردم. از روزای سخت و تلخ تنهاییم گفتم. با حرف زدن اما انگار قلبم آروم گرفته بود. صورت عباسو با دستمال تمیز کردم و ناخناشو گرفتم. سرم گرم کارم بود که یهو در اتاق باز شد و چشمم به زبیده خانم افتاد. با دیدنم لبخند محوی زد و گفت خوبی؟ اقدس میگفت قبول شدی. مبارکه. سری تکون دادم و زیر لب تشکر کردم. زبیده خانم چشماشو ریز کرد و گفت چرا گریه کردی؟ طوری شده؟ آهی کشیدم و گفتم نه، یکم دلم گرفته بود. با عباس حرف زدم، آروم شدم. خوب کردی. راستی اومده بودم بگم سیما و شوهرش دارن واسه نهار میان. از قبل سفارش کرده دلمه براش درست کنی. میدونی که اقدس بلد نیست. میتونی بیای کمکش؟ چشمی گفتم و از جا بلند شدم. چشمای عباس بسته بود و خوابش برده بود و قطره اشکی گوشه ی چشمش بود. شاید میدونست دارم چی بهش میگم. شایدم نه. دستی به موهای بلندش کشیدم و به سمت آشپزخونه رفتم. سیما 3 سالی بود ازدواج کرده بود و یه دختر 1 ساله داشت. شوهرش از اقوام دور آقا حجت بود که تو شهر زندگی میکردن و سیما رو توی مهمونی دیده بود. مرد خوبی بود. سرش به زندگیش گرم بود و تا ازش سوالی نمیکردن اصلا حرف نمیزد. مینا هم 1 سالی بود عقد کرده بود و قرار بود عید سال بعد مراسم عروسی بگیرن. وارد آشپزخونه شدم و با کمک زبیده خانم مشغول درست کردن مواد دلمه شدم. زبیده خانم برگ انگور رو گذاشت جلوم و با حسرت گفت خدا رحمت کنه ربابه رو. دلمه هاش حرف نداشت. ربابه درست 1 سال بعد از اتفاقی که واسه عباس افتاده بود، موقعی که داشت از خرید برمیگشت، یه ماشین بهش زده بود و وسط کوچه رهاش کرده بود. ربابه یه بیچاره هم سرش به جدول خورده بود و همونجا جون داده بود. بعد از فوتش زبیده خانم کمک زیادی به خانواده‌اش کرد و بعدم یکی از اقوام دور ربابه رو برای کار کردن به خونه آورد. اقدس خانم اما برخلاف ربابه زن بسیار مهربونی بود که همش سرش تو کار خودش بود و به شدت منو دوست داشت و همیشه میگفت خدا 1 در دنیا و 100 در آخرت نصیبت کنه که اینقدر هوای شوهرتو داری. زبیده خانم حال روز منو که دیده بود اونقدر به هم ریخته است، ظاهرا با آقا حجت تماس گرفته بود تا موقع اومدن شیرینی بخره. بعدم زنگ زده بود دانیال و الهه رو هم واسه نهار دعوت کرده بود و به همه گفته بود مناسبتش قبولی من تو رشته مورد علاقم بوده. الهه که شنید تو چه رشته‌ای قبول شدم، با ذوق و شوق کنارم نشست و گفت خوشحالم که تلاشت نتیجه داده پوری جون. منم تو همین دانشگاه درس خوندم. فقط امیدوارم تو عین من نباشی. من که صدقه سر این 2 تا بچه کارو بوسیدم و کنار گذاشتم. اما امیدوارم تو بتونی بری سر کار. با حسرت بچه‌هاش نگاه کردم و با خودم فکر کردم یعنی منم میتونم یه روزی صاحب بچه بشم. میتونم یه روزی زندگی عادی داشته باشم و مادر بشم. یا نه، باید این آرزو رو با خودم به گور ببرم. همه مشغول حرف زدن بودن. اما من به قدری حرفای محمد روم تأثیر بدی گذاشته بود که اصلا نمیفهمیدم اطرافم چی میگذره. مدتی از قبول شدنم تو دانشگاه گذشته بود و من با راهنمایی الهه مشغول خرید مانتو و وسایل مورد نیاز برای دانشگاه هم بودم. درگیر 2 حس متفاوت بودم. بعد از سالها به آرزوی قلبیم رسیده بودم و تو بهترین دانشگاه شهرمون تو رشته پرستاری پذیرفته شده بودم و باید بابتش خوشحال می بودم. اما از طرفی هر بار یاد حرفای محمد اون روزی که داشتم اسممو تو روزنامه می‌خوندم میافتادم، غرق غصه می‌شدم. انگار احساساتی که گوشه‌ای از قلبم مخفی کرده بودم بیدار شده بودن. شب و روزم با فکر کردن به محمد و روزای خوشی که داشتیم میگذشت. دلم می‌خواست یه بار دیگه ببینمش تا بهش بگم اشتباه کردم، تا ازش عذرخواهی کنم. یادم اواخر شهریور ماه بود و حسابی دلهره‌ای رفتم به دانشگاه و داشتم. شب قبل خواب بدی دیده بودم و از صبح به شدت کسل بودم. وارد سالن که شدم سلامی به اقدس خانم کردم و بدون خوردن صبحونه راهی اتاق عباس شدم. یه جورایی عادت کرده بودم هر روز صبح اول به کارای عباس رسیدگی کنم، بعد برم دنبال کارای خودم. به عادت همیشه اول پرده رو کنار زدم و پنجره رو باز کردم تا هوای اتاق عوض بشه. تابستون بود و چون من بیکار بودم پرستارش به جای 12 ساعت در روز فقط 3-4 ساعت می اومد و بیشتر کارا به عهده خودم بود. به سمت عباس برگشتم. چشمش بسته بود و به طرز عجیبی رنگ به صورت نداشت. یهو لرزی به جونم افتاد. آهسته اسمشو صدا زدم. 1 بار، 2 بار، 3 بار. آخه معمولاً نه همیشه البته. وقتی صداش می زدم چشماشو باز می کرد. اما اون روز نه. واسه همین صدامو بردم بالاتر. بازوشو گرفتم و محکم تکونش دادم.
و بی توجه به ساعتی که خبر از خواب بودن اهل خونه میداد، جیغ کشیدم و کمک خواستم. اولین نفری که سراسیمه وارد اتاق شد اقدس خانم بود. وقتی دید من محکم دارم عباسو تکون میدم و التماسش میکنم چشماشو باز کنه، انگار فهمید چی شده. سری بازوی منو گرفت و کشید کنار. همون لحظه زبیده خانم و آقا حجت و مینا و امی سر رسیدن. مینا سری گوشی پزشکی رو برداشت و روی قلب عباس گذاشت و با دست اشاره‌ای به ما کرد تا ساکت شیم. حقیقم رو توی گلو خفه کردم و فرو رفتم تو بغل اقدس خانم. چشم بستم و از خدا خواستم منو با مرگ عباس امتحان نکنه. عباس مظلوم بود، معصوم بود، سنگ صبورم بود. اگه تنها میذاشت من دیگه خیلی بیکس میشدم. بی‌پناه میشدم. بی‌پناه تر از همیشه. اگه تنها میذاشت من دیگه جایی تو اون خونه نداشتم. کجا باید میرفتم؟ صدای گریه مینا که بلند شد فهمیدم خاک بر سر شدم. زانوم سوز شد و روی زمین فرود اومدم. زبیده خانم جیغ میزد و دست و صورت عباسو میبوسید و التماسش میکرد که چشماشو باز کنه. میگفت خدایا غلط کردم، گله کردم. بچم چشمشو باز کنه، نمیخوام از جا بلند شه. نمیخوام خوب شه. فقط زنده باشه. فقط چشمش باز بشه. آقا حجتم تکیه داده به دیوار، امید و محکم بغل گرفته بود و شونه‌هاش میلرزید و گریه میکرد. داشتم خفه میشدم. انگار کسی دستشو دور گلوم بسته بود و راه نفسمو گرفته بود. گله کردم به خدا. حکمت این اتفاقات چی بود؟ حکمت به دنیا آمدن عباسی که هیچی از زندگی نفهمید چی بود؟ عباس رفته بود. پر کشیده بود. این جمله رو شاید 1000 بار با خودم تکرار کرده بودم تا باورم بشه. تا عادت کنم قرار نیست هر روز صبح چشمای معصومش رو ببینم. قرار نیست بشینم کنارش و حین ماساژ دادنش از اتفاقات روزمره واسش بگم. جیگرم داشت آتیش میگرفت، اما نه به خاطر خودم. به خاطر عباسی که هیچی از زندگی نفهمید و رفت. به خاطر مردی که هیچ وقت نفهمیدم وقتی روی تخت خوابیده بود و گاهی قطره اشکی از چشمش میومد چه شرایطی داشت. به چی فکر میکرد؟ تو سرش چیا میگذشت؟ از طرفی با خودم میگفتم عباس رفت و از درد و رنج خلاص شد. از طرفی هم دلم داشت تیکه تیکه میشد به خاطر تمام ظلمایی که تو اون سالها بهش شده بود. اول از جانب زبیده خانم و آقا حجت بابت مخفی کردنش و بعدم از جانب دانیالی که بعد از مرگ عباس به شدت به هم ریخته شده بود. تو مراسمات گوشه‌ای میشست و خیره به عکس عباس بی صدا اشک میریخت. الهه میگفت اصلا حال و روز خوبی نداره. میگفت شب خوابش نمیبره. روزا هم مدام سرگردونه. مدام میگه من باعث بانی این همه سال درد و رنج عباس شدم. بچه‌ها جرئت ندارن بهش نزدیک بشن و منم ترجیح میدم اجازه بدم تو حال خودش باشه. اما در واقع حال هیچ کس خوب نبود. نه فقط دانیال بلکه هیچ کس. درسته که عباس 4 سال اندی از اون اتاق بیرون نیومده بود، اما جای خالیش تو جای خونه حس میشد. ننه و آقا جون به محض شنیدن خبر فوت عباس راهی شهر شده بودن. فروزان و بچه‌ها هم اومده بودن. فروزان صدقه سر دینی که داداشش به گردنش داشت نمیذاشت زبیده خانم تو اون شرایط دست به سیاه و سفید بزنه یا نگران چیزی باشه. یه تنه کل امورات خونه رو به عهده گرفته بود و حواسش به پذیرایی از مهمونای غریبه و آشنا بود. مراسم خاکسپاری عباس بود و من هنوز باورم نمیشد دیگه قرار نیست عباسو ببینم. تو اون حال شرایط ننه‌ام مدام اصرار میکرد به جای یه گوشه نشستن و قصه خوردن برم کنار زبیده خانم بشینم. میگفت تو صاحب عزایی، شوهرتو از دست دادی. باید جلوتر از سیما و مینا کنار مادر شوهرت بشینی و جواب تسلیت مردمو بدی. میگفت باید مردم داری بلد باشی. تو مراسم خاکسپاری زبیده خانم اونقدر گریه کرد و خاک تو سر خودش ریخت که چند بار از حال رفت و منم اونقدر درگیر حال زبیده خانم بودم که اصلا نفهمیدم عباسو کی به خاک سپردن. مخصوصا که صدقه سر آقا حجت و دوست آشناهاش مراسم به شدت شلوغ بود. خاکسپاری که تموم شد و مردم کم کم پراکنده شدن، تازه فرصت کردم تا نزدیک مزار عباس بشم. کنار مزارش زانو زدم و مشتی از خاکش رو تو چنگم گرفتم. اشک کل صورتمو خیس کرده بود و من داشتم به این فکر می‌کردم که عباس از تاریکی وحشت داشت. از تنهایی می‌ترسید. وقتی کار خطایی می‌کرد و زبیده خانم تو زیر زمین زندونیش می‌کرد، از شدت ترس گاهی خودش رو خیس می‌کرد. نیم نگاهی به زبیده خانم انداختم که تو بغل سیما داشت بلند بلند گریه می‌کرد. آهی کشیدم و بی اختیار گفتم از تاریکی خیلی می‌ترسید. وقتی تو زیر زمین زندونیش می‌کردید حاضر بود هر کاری بکنه اما از اونجا بیاد بیرون. خیلی در حقش ظلم کردید. خیلی در حقش کمکاری کردید.
امیدوارم بتونید با عذاب وجدان این درد کنار بیایید. سیما نگاه تندی بهم انداخت و با خشم گفت: حال مادرمو نمیبینی؟ زبون به دهنم بگیر. لبخند تلخی زدم و با صراحت گفتم: زبیده خانم، شما از فوت عباس ناراحت نیستی. شما میترسی عذاب وجدان رهات نکنه. شما گریه میکنی چون از همون بچگی تا همین امروز که عباسو خاک کردی هیچ وقت مادری نکردی براش. نه دل به دل شیطنتای بچگیش دادی، نه بعد آسیب دیدنش مادری کردی براش، نه حتی بعد از فلج شدنش یه بار از سر مهر مادری کنارش موندی. کل زندگی دانیال و امید و سیما و مینا بود. هر کاری هم واسه عباس کردی از سر عذاب وجدان بود، وگرنه مهری به این بچه نداشتی. گریه زبیده خانم شدت گرفت. مینا با خشم اومد سمتم و بازومو گرفت و گفت: بس سپوری، نمیبینی حالشو؟ کاسه داغ‌تر از آش شدی. عباس اگه 6 سال شوهر تو بود، 30 و اندی سال بچه ی مادرم بود، برادر من بود. تو چه میفهمی از سختیایی که ما کشیدیم؟ بازومو از دست مینا کشیدم و با قدمای بلند به سمت مردمی که داشتن سوار مینیبوس میشدن تا برای نهار برن سالن رفتم. هنوز به مینیبوس نرسیده بودم که صدای قدمای بلندی به گوشم رسید و پشتبندش صدای آشنایی رو شنیدم. صدای محمد بود. من میرسونمت. به عقب برگشتم. سرشو پایین انداخت و با صدای آرومی تسلیت گفت: ببخشید، از شرایط زندگیت خبر نداشتم. میخوام باهات حرف بزنم. بی حرف پشتمو بهش کردم و سوار مینیبوس شدم. نه حوصله حرف زدن با محمدو داشتم، نه دلم میخواست واسم حرف در بیارن. اصلا نمیفهمیدم محمد از کجا یهو پیدا شده بود. از کجا فهمیده بود عباس فوت کرده و مراسم خاکسپاری کیه. بعد از نهار همگی راهی خونه شدیم. زبیده خانم پریشون حال بود و دخترها به شدت در برابر من جبهه گرفته بودن و اصلا نمیذاشتن نزدیک مادرشون بشم. منم راستش پشیمون بودم بابت نبش قبر گذشته. نباید تو اون شرایط همچین حرفایی میزدم و باعث رنجش بیشتر زبیده خانم میشدم. به هر حال من هر چقدرم ناراحت و دلگیر بودم، بازم زبیده خانم مادرش بود. بچه‌شو از دست داده بود و غم از دست دادن عباس و عذاب وجدان گذشته داشت از پا درش می آورد. و من از روی حرص و داغی که به دلم نشسته بود حرفای نامربوطی زده بودم که جاشون اونجا نبود. اون روز مراسم سوم عباس بود و برای فرار از گریه ها و تسلیت‌های تموم نشدنی جمعیتی که خیلیاشون تا قبل از این اصلا نمیدونستن عباسی وجود داره یا یادشون نبود که عباسی هم هست، به حیات پناه برده بودن. تو این چند سال اندی که عباس سر جا افتاده بود و زندگی نباتی داشت، دیگه تقریبا همه فهمیده بودن که آقا حجت و زبیده خانوم یه پسر بزرگ غیر از دانیال داشتن و به خاطر شرایطش از همه پنهونش میکردن. اما اون روز من حالم از تک تک آدمایی که با گریه‌های نمایشی تلاش میکردن غم خودشون رو نشون بدن به هم میخورد. دلم میخواست از اون محیط دور بشم، اما ننه اصرار داشت که مدام خودم رو کنار زبیده خانوم جا بدم تا همه بدونن منم صاحب عزا بودن، بدونن که منم داغدار شوهرم بودم، که البته که بودم و به نظرم اصلا نیازی نبود اینو به دیگرون ثابت کنم. روی تاب مورد علاقه عباس نشسته بودم و خیره بودم به بازی بچه‌ها توی حیاط. داشتم به این فکر می‌کردم که بعد از فوت عباس چی به سر من میاد. ننه مدام ازم می‌خواست خودمو به قوم شوهرم بچسبونم. میگفت تو سیاست نداری، الان باید دل به دل قوم شوهرت بدی، نه با زبون درازی باعث رنجششون بشی. میگفت کاری نکن بعد از تموم شدن مراسم پرتت کنن از این خونه بیرون. دانشگاه ها داشت شروع میشد و من نمیدونستم تکلیفم چیه. با فوت عباس من دیگه تو اون خونه رسما جایی نداشتم. غرق فکر و خیالات خودم بودم که چند مرد جوون با دست گل بزرگی از گلایول سفید وارد حیاط شدن که یهو بین اونا چشمم به محمد افتاد. دستپاچه از روی تاب بلند شدم و به سمت سالن رفتم. هیچ دلم نمیخواست تو همچین شرایطی ببینمش. کنار الهه نشستم و زیر چشمی نگاهی به در ورودی انداختم. الهه دخترش رو تو بغلم گذاشت و گفت: همکارای دانیال اومدن، من برم دانی رو صدا کنم بیاد. رو سریمو جلو کشیدم و سرمو پایین انداختم، اما سنگینی نگاهی رو روی خودم حس می‌کردم. به بهونه مرتب کردن لباس دختر الهه کمی سرمو بالا گرفتم. محمد با فاصله کمی از جمعیتی که با هم اومده بودن ایستاده بود و خیره نگام می‌کرد. الهه رد نگاهش رو دنبال کرد. منم سری سرمو پایین انداختم. چند دقیقه بعد الهه برگشت و پیشم نشست. چند لحظه‌ای سکوت کرد، اما انگار نتونست جلوی خودش رو بگیره. واسه همین کمی خودش رو به سمتم کشوند و گفت: دیدیش؟ خودم رو به اون راه زدم و گفتم: کیو دیدم؟ نفس عمیقی کشید و گفت: محمدو میگم دیگه.
انقدر خیره نگات کرد توجه همه جلب شد. البته فقط 2-3 نفر از آدمایی که همراهش بودن تو مهمونی 5 سال پیش بودن. بقیه که از چیزی خبر ندارن. معذب دستی به صورتم کشیدم و گفتم نمیخوام در موردش حرف بزنم الهه. هر چی بوده تموم شده و رفته. یادآوریشم اذیتم میکنه. الهه سری تکون داد و ساکت شد. مهمونا کم کم رفتن و جز اقوام نزدیک کسی نمونده بود. گوشه‌ای نشسته بودم و به ظاهر حواسم به زنی بود که داشت قرآن میخوند. اما فکرم پی روزای آینده بود. نگران وضعیت خودم تو اون خونه بودم. اگه بیرونم میکردن مجبور میشدم برگردم ده و اون وقت باید قید درس و دانشگاهی که 4 سال تموم کل وقت و زندگیمو براش گذاشته بودم میزدم. غرق فکر و خیال بودم که با صدای مردی تکون خوردم و سرمو بالا گرفتم. محمد بود. همراه باقی دوستاش برای تسلیت گفتم به زبیده خانم اومده بودن و البته مدام زیر چشمی منو نگاه میکرد. زبیده خانم بیجون جوابشون رو داد و ازشون تشکر کرد. یکی از جوونا اما دست باچه رو به زبیده خانم گفت خانم آقا عباس کجاست؟ خواستیم به ایشون هم تسلیت عرض کنیم. هرزت خودم رو جمع جور کردم و موهامو کامل زیر روسری مخفی کردم. زبیده خانم که اشاره به من کرد همه به سمتم اومدن. در جواب تسلیت گفتناشون معذب تشکر کردم. اصلا بلد نبودم تو همچین شرایطی چی کار کنم و چی بگم. خب هیچ وقت اونجور موقعیتی قرار نگرفته بودم. لحظه آخر محمد قدمی به جلو برداشت و درست کنارم ایستاد و کاغذی رو سمتم گرفت. نگاه تندی بهش انداختم. واقعا نمیفهمیدم چی با خودش فکر کرده که تو مراسم سوم میخواست بهم نامه بده. سر خودم عقب کشیدم و محلش ندادم. اونم دید رفتارش داره جلب توجه میکنه. سری خداحافظی کرد و همراه دوستاش بیرون رفت. واقعا این مرد انگار عقل تو سرش نبود. این چه کاری بود که انجام داده بود؟ حال من اما حسابی به هم ریخته و بد شده بود. تمام بدنم میلرزید. بعد از رفتن مهمونا سرم گرم جمع جور کردن سالن بالا بود که دانیال از پله ها بالا اومد. بعد از بلایی که سر عباس آورده بود دیگه حتی به صورت من نگاه هم نمی کرد. منم اینجوری راحت تر بودم. احساس امنیت بیشتری داشتم. چشمم که بهش افتاد سری استکانا رو از روی میز برداشتم و خواستم از پله ها پایین برم که دانیال صدام کرد. بیا یه دقیقه بشین باهات حرف دارم. ترسیده به سمتش برگشتم. حال برم داشته بود که نکنه حالا که عباس فوت شده دانیال قصد و غرضی داشته باشه. دانیال که متوجه ترسم شد اخ می کرد و گفت بشین میگم نترس. الهه میدونه میخوام باهات حرف بزنم. به سختی آب دهنم و قورت دادم و لبه مبل نشستم. دانیال دستی به پیشونیش کشید و گفت با این مردک چه سر و سری داری؟ گیج گفتم کدوم مردک؟ نگاه تندی به هم انداخت که 4 ستون بدنم لرزید و گفت واسه من فیلم بازی نکن پوری. دیدمت داشتی باهاش حرف میزدی. هم امروز هم تو مراسم خاکسپاری. خیال نکن عباس مرده میتونی هر غلطی خواستی بکنی. تو هنوز عروس این خونه ای. نمیخوام هنوز کفن عباس خوش نشده اسمشو بندازی سر زبونا. هنوز اونقدر بی غیرت نشدم که بیوه برادرم روز به هفته نکشیده با یکی دیگه بریزه روحم. هرسم گرفت ازش. من تمام تلاشمو کرده بودم تا از محمد فاصله بگیرم. هدفم من مشخص بود. نمیخواستم اسمم سر زبونا بیفته و لطمه این به آگندم بخوره. حالا این مرد که خودش باعث و بانی مرگ عباس شده بود جلوی من نشسته بود و از غیرت میگفت. واسه همین نتونستم ساکت بمونم و با هرس گفتم اون برادری که الان زیر خروارها خاک خوابیده و داری اینطور سنگشو به سینه میزنی تو به این حال رو انداختی. تو باعث مرگش شدی. پس لااقل جلوی من جوری رفتار نکن انگار که برادر بودی براش. هر کی ندونه من خوب میدونم تو کل عمرت چطور ازش بیزار بودی. اگه دست خودت بود مینداختیش تو آسایشگاه. پس واسه من دم از برادری نزن. من بچه بودم یه خطایی کردم تموم شد و رفت. تو این سالا هم جوری زندگی کردم که کسی به خودش اجازه نده درست و غلط رو به هم نشون بده. دانیال حرفامو که شنید با خشم و عصبانیت گفت حواست هست تو چه موقعیتی هستی؟ اصلا میدونی بعد از عباس چی به سر زندگیت میاد؟ بدون اینکه ترس و نگرانیم رو نشون بدم گفتم تو هر موقعیتی که باشم باعث نمیشه به آدم سرتاپا خطاکاری عین تو جواب پس بدم. من اگه با محمد حرف زدم حرفمون در حد تسلیت گفتن و شنیدن بود. تو هم نمیخواد رگ غیرتت به جوش بیاد چون اصلا بهت نمیاد. اینو گفتم و بی توجه به خشمش از پله ها پایین رفتم. اما طبق معمول خیلی زود از حرفایی که زده بودم پشیمون شدم. دانیال میتونست خیلی راحت رأی مادرش رو بزنه و نظرش رو در مورد موندن یا رفتن من تغییر بده. باقی مراسم ها بدون اتفاق خاصی گذشت. ننه و آقا جونم مونده بودن
تا به قول خودشون بعد از مراسم تکلیف منو روشن کنن. منم انگار بین زمین و هوا معلق بودم. منتظر بودم تا هر چه زودتر تکلیفم روشن بشه. مخصوصاً که دانشگاه‌ها 1-2 روز بود شروع شده بود و من فقط تونسته بودم یه روز با کمک الهه برم و سری برگردم خونه. چون زبیده خانم تاکید کرده بود تا زمانی که مهمونا میرن و میان میخواد من به عنوان همسر عباس حضور داشته باشم. بعد از مراسم هفتم یه روز که جز ننه و آقا و فروزان کس دیگه خونه نبود، ننه یواش یواش بحث و کشون به سمت من و آگندم. اقدس خانم سینی چای رو گرفت جلوی ننه. ننه استکان چای رو برداشت و گفت خدا رحمت کنه عباسو، نور به قبرش بباره. اینقدر قصه نخور زبیده خانم. جایگاه بچت بهشته. نه گناهی کرده بود نه دلی شکسته بود. خدا رو شکر کن که اگه این دنیا جاش خوب نبود، اون دنیا هم جای خودش خوبه، هم شفاعت شما رو میکنه. زبیده خانم آهی کشید و زیر لب تشکر کرد. ننه کمی سر جاش جابجا شد و گفت ما هم دیگه باید کم کم رفع زحمت کنیم. آقا قدرت کار داره. منم خیلی وقت خونه زندگیمو ول کردم به امون خدا. شما هم خدا رو شکر دورت شلوغه. پوری هم حواسش بهتون هست. زبیده خانم نیم نگاهی به من انداخت و بی مقدمه گفت دیگه موندن پوری اینجا معنایی نداره. وقتی شوهرش فوت شده اینجا بمونه که چی؟ بهتره 1-2 روز دیگه بمونید. پوری هم وسایلش رو جمع کنه و برگرده باهاتون ده. اش تو چشمم نشست. اگه میرفتم ده باید قید درسمو میزدم. شاید اگه دانشگاه قبول نشده بودم و درس نخونده بودم برگشتم به نظرم کار درستی بود. اما حالا اون همه زحمت نکشیده بودم که دقیقاً زمانی که به ثمر نشسته بود همش دود بشه و بره هوا. ننه هل زده گفت کجا بیاد؟ شوهرش تازه فوت شده. مردم میرن و میان. اون وقت نمیگم بیوه این مرد کجاست. حداقل تا مراسم 40 باید بمونه. بعدم تکلیفش رو روشن کنید، خودمون میایم دنبالش میبریمش. زبیده خانم با تندی گفت چه تکلیفی آسیه؟ ننه حق به جانب گفت دختر من 6 سال عروس این خونه بوده. عمرش رو تو این خونه گذاشته. 4 سال تموم از پسرت مراقبت کرده. جوری بهش رسیدگی کرده که حتی یه بارم پسر زخم بستر نگرفته. بعد این همه سال پرستاری با این همه درد کمر و گردن و دست، لابد میخوای دست خالی از این خونه بفرستیدش بره. آره؟ نگاه تندی به ننه انداختم. من اصلا پول نمیخواستم. من فقط انتظار داشتم زبیده خانم ازم حمایت کنه تا درسمو بخونم. آخه اگه برمیگشتم ده تهش سرنوشتم میشد عین توران. باید از دست حرف و حدیث مردم زن یه پیرمرد میشدم. آقا حجت میونه رو گرفت و گفت حرف شما متین آسیه خانم. ما همگی الان عزادار هستیم. قدرت تصمیم گیری نداریم. اجازه بدید تا مراسم 40 پوری جان اینجا پیش ما باشن. بعد تصمیم میگیریم که قراره چیکار کنیم. ننه اخ میکرد و باشه یه زیر لبی گفت. من اما نگاه پر از اشکم فقط به زبیده خانم بود. تو اون 4 سال من کم نذاشته بودم واسه عباس. از همه چیزم گذشته بودم تا عباس کمبودی نداشته باشه. همیشه قبل غذا خوردنم غذای اونو میدادم. مراقب بهداشت و سخمای بدنش بودم و حواسم جمع بود که داروهاشو سر وقت بدم تا خدایی نکرده مشکلی براش پیش نیاد. پس حقم نبود بعد از این همه سال اینجوری از خونشون بیرونم کنن. اون شب وقتی ننه و آقا راهی ده شدن و خونه خالی از هر مهمونی شد، صدای بحث و دعوای زبیده خانم و آقا حجت به گوشم رسید. انگار زبیده خانم از عمد صداشو بلند کرده بود تا من بشنوم. واسه چی بدون مشورت با من گفتی این دختر تا 40 بمونه؟ نشیدی سر خاک چه حرفایی باره منو دانیال کرد؟ این دختر اونقدر وقیح و قد نشناسه که 4 روز دیگه اینجا بمونه طلب ارث میکنه. همون بهتر برگرده پیش ننه آقاش تا قدر عافیت بدونه. اشکم بی‌محابا چکید روی گونم که آقا حجت با ملایمت گفت داد نزن زبیده. این دختر بیچاره که تو این 4 سال واسه عباس همه کار کرده. اگرم حرفی زده از داغ دلش بوده. تو بزرگتری. تو نباید به دل بگیری. الانم اجازه بده این دختر تا 40 اینجا بمونه. داغ همه سبکتر بشه. اون وقت میشینیم فکرامونو میذاریم رو هم ببینیم کار درست و غلط چیه. زبیده خانوم به ظاهر قبول کرده بود. اما درست از فردای اون روز درد سرای من شروع شد. وقتی اول صبح خواستم برای رفتن به دانشگاه از خونه بیرون برم، از نبود آقا حجت استفاده کرد و مانعم شد. انگار حرفی که سر خاک بهش زده بودم خیلی براش سنگین تموم شده بود که میخواست تلافیشو هر طور شده سرم در بیاره. وقتی جلومو گرفت و با جدیت گفت کجا میری؟ کفن شوهرت خوش نشده چیتان پیتان کردی که چی؟ نمیگی در و همسایه ببینن چی میگن؟ نگاهی به مانتوی بلند مشکی رنگی که 2 برابر سایز خودم بود و مقنعه بلندی که
تا روی سینم اومده بود انداختم و با درموندگی گفتم من که حتی یه نخ از موی صورتمو بر نداشتم. لباسم هم که مشکی و گشاده. زبیده خانم اما اخماشو تو هم کشید. هرچی، ما اینجا آبرو داریم. مردم میدونن تو عروس منی. نمیخوام هنوز هیچی نشده دفتر کتاب دستت بگیری، را بیفتی تو خیابون که 4 تا پسر لاابالی بیفتن دنبالت. یالا برو لباستو عوض کن. بیا که میخوام لباسای عباسو جمع کنم ببخشم به نیازمند. با غصه قدمی به عقب برداشتم. نمیخواستم سر لج بندازمش. واسه همین بی حرف برگشتم بالا. وسایلمو گذاشتم و لباسمو عوض کردم و با همراهی زبیده خانم راهی اتاق عباس شدم. زبیده خانم لباسای عباسو جمع میکرد و گریه میکرد. اسباب بازیاشو تو کارتون میذاشت و صدای حقیقشو تو گلو خفه میکرد. دفتر نقاشی رو که گذاشت روی جعبه اسباب بازی‌ها دیگه نتونست جلوی خودشو بگیره و با صدای بلندی زد زیر گریه و گفت دارم آتیش میگیرم. وای پوری، قلبم داره از جا در میاد. من چقدر به این بچه ستم کردم. چقدر واسش کم گذاشتم. بچه‌م آرزو داشت سرسره سوار بشه. آرزو داشت با 2 بچه توپ بازی کنه. دلش میخواست یه بار با همون بیاد ده. من چیکار کردم پوری؟ با بچم چیکار کردم؟ آقاش اونقدر پول و دارایی داشت ولی من نتونستم آرزوهای بچه‌مو برآورده کنم. نتونستم یه بار ببرمش پارک چون میترسیدم مردم با دست نشونمون بدن. میترسیدم مسخرم کنن. واسه خاطر کی خون به جیگر بچم کردم پوری؟ واسه خاطر کی اینقدر حسرت به دل بچم گذاشتم؟ واسه خاطر مردمی که شاید یه بار تو عمرم میدیدم. ای خدا، جیگرم داره میسوزه. کاش میتونستم برگردم به همون روزا. به همون روزایی که تازه بچم به این درد دچار شده بود. تا براش مادری میکردم. من یه بار براش مادری نکردم. تا بچه بود و نیافتاده بود تو چاه، اونقدر اذیتم میکرد که مدام کتکش میزدم و تنبیهش میکردم. بعدم که اون اتفاقات افتاد. تا چند سال دست این بچه رو میگرفتم از این مطب دکتر به اون مطب دکتر. از این دعا نویس به اون دعا نویس. نظری نبود که نکرده باشم. یادم همون اوایل یه بار تو امامزاده نشسته بودم و داشتم گریه میکردم. عباسم کنارم نشسته بود و ریز ریز گریه میکرد. زنی کنارم نشسته بود که همونجا کار میکرد. پیگیر حالم شد. واسش سوال بود چرا مدام میرم اونجا و گریه میکنم. آخه عباسم به ظاهر سالم بود و هیچ کسی نمیدونست دردش چیه. اونجا سر درد و دلم باز شد و واسش گفتم چی به سرم اومده. اون زن اون موقع حرفی بهم زد که الان بهش رسیدم. گفت برو زندگی کن زن. برو با بچه‌ت زندگی کن. بذار بچگی کنه، دل بده به دلش. این بچه پاکه، معصومه. اون دنیا شفاعتتو میکنه. گفت دست بردار از دکتر رفتن و دعا گرفتن. با تقدیر که نمیتونی بجنگی. گفت اگه بتونی این مشکل رو قبول کنی، راحت تر باهاش کنار میای. ولی بخوای بجنگی با سرنوشت بچه‌ت، هیچ وقت رنگ آرامش رو نمیبینی. کاش اون موقع به حرفش گوش کرده بودم پوری. کاش اونقدر بچه‌مو عذاب نمیدادم. کاش دل به دلش میدادم. دلم به حال زبیده خانم سوخت. دستمو دورشونش حلقه کردم و با غصه گفتم گذشته ها گذشته زبیده خانم. شما هم جوون بودید. راه و چاه درست رو نمیدونستید. حق داشتید. منو هم حلال کنید اگه حرفی زدم که دلخور شدید. بذارید به حساب غمی که تو دلم داشتم. به حساب داغی که دیده بودم که قطعاً بیشتر از شما نبوده. زبیده خانم آهی کشید. بچم با تو خوشحال بود. دوستت داشت. اسمت از سر زبونش نمیافتاد. اگه اخم می‌کردی مدام پیله می‌کرد کی پوری رو اذیت کرده برم بزنمش. آخرین لباس عباس رو تو کیسه گذاشت و خیره شد به وسایلی که تو چند تا کارتون و پاکت جمع شده بود. بعد از سکوتی کوتاه با صدای پرتردیدی گفت برو دانشگاه پوری. برو درس بخون. نمیخوام یه بار دیگه مدیون عباسم بشم. عباس دوست نداشت ناراحتی تو رو ببینه. تو هم تو این سالا خیلی زحمت کشیدی. عین گل ازش مراقبت کردی. خیال نکن کور بودم و ندیدم توجه و محبت تو. منم اگه حرفی زدم از سر آتیشی بوده که تو وجودم بوده. حرفی که سر مزار بهم زدی خیلی بهم فشار آورد. تو تمام این روزا خودمو شماتت می‌کردم که چرا حواسم به بچم نبوده. که چرا من مادر فرق می‌ذاشتم بین بچه‌هام. چرا عباس و قد دانیال و امید دوست نداشتم. اصلا چرا من به جایگاهی رسیدم که باید از عروسم حرف بشنوم بابت کمکاری. من خیلی کمکاری کردم برای بچم. دلم میخواد به جای عباس تو زندگی کنی. به جای اون بخندی. به جای اون پیشرفت کنی. من مانع درس خوندنت نمیشم پوری. فقط چیزی که هست اینه که هنوزم خیلیا نمیدونن عباس چه مشکلاتی داشته و رابطه شما 2 نفر چطوری بوده. از نگاه خیلیا تو الان یه بیوه زنی. خودت خوب میدونی تو جامعه به یه زن بیوه و مطلقه چطور نگاه میکنن.
اگه آسه نری و آسه نیای واسه دردسر درست میشه. میدونم سنت کمه. میدونم تجربه موفقی تو ازدواج اولت نداشتی. اینم میدونم که وقتی از در این خونه بزنی بیرون و بری دانشگاه ممکنه خواستگار پیدا کنی. قشنگی، جوونی. ولی دل من آتیش میگیره اگه بخوای زود شوهر کنی. آخه تو بوی بچه‌مو میدی. دوباره گریه‌اش شدت گرفت. اشک کل صورتمو خیس کرده بود. بغلش کردم و کمی دلداریش دادم تا بالاخره آروم گرفت و خیالش رو راحت کردم که من فقط میخوام درس بخونم و قصد ندارم به این زودی ازدواج کنم. اینجوری لااقل حمایت این خانواده رو از دست نمیدادم. وسایل عباسو به خیریه بخشیدیم. مقدار زیادی لباس، لوازم بازی، مداد رنگی و دفتر. از عباس فقط چند تا نقاشی برام به یادگار موند و تصویر چشمای معصومی که شک نداشتم تا ابد از خاطرم نمیرفت. دلتنگش میشدم. گاهی این دلتنگی اونقدر به هم فشار می آورد که هر جا بودم خودمو میرسوندم سر خاکش و باهاش حرف میزدم. با خودم میگفتم اگه عباس سالم بود زندگی ما به کجا کشیده میشد. اصلا اگه سالم بود منو به عنوان همسرش میپذیرفت. با حمایت زبیده خانوم کلاسای دانشگاه همو شروع کردم. بودن سر کلاسای درس منو از فکر و خیال زیاد خلاص کرده بود. اونقدر گاهی غرق درس و توضیحات استاد میشدم که یادم میرفت کی بودم و از چه مسیری عبور کردم تا تونستم پشت اون صندلی‌ها بشینم. واسه همین بود که قدر موقعیتمو خوب میدونستم و نمیخواستم به راحتی از دستش بدم. بی توجه به هیاهوی دختر و پسرای دانشگاه من فقط حواسم به درس و هدفم بود. همه اما فکر میکردم من یه دختر پولدار و بیغم و مغرورم که کسی رو در حد هم صحبتی با خودم نمیبینم. مخصوصاً که بارها آقا حجت با اون ماشین مدل بالاش اومده بود دنبالم و همه فکر میکردن اون مرد پدرمه. منم هیچ علاقه ای نداشتم تا برای کسی از زندگیم بگم. حرف زبیده خانم آویزه یه گوشم کرده بودم و سرم به درس و کتابم گرم بود. حدوداً 1 ماهی از شروع کلاسا گذشته بود و مراسم 40 عباس نزدیک بود. اون روز بعد از منحل شدن آخرین کلاسم دسته گلی خریدم و راهی مزار عباس شدم. داشتم به سمت خیابون میرفتم تا ماشین بگیرم که صدای بوق ممتد ماشینی منو ترسوند و وادارم کرد چند قدمی به عقب برم. ترسیده چند قدمی عقب رفتم و نگاه کردم ببینم کیه. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.